मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे تمنا کجا داری میری؟ هر جایی که برم ولی دیگه هیچ وقت پیش تو بر نمیگردم. تمنا دایی جون چی کار میکنین؟ نکنین. دخترم منو ببخش. من نتونستم برات کاری کنم. دخترم من نتونستم مانع این ازدواج بشم. اگه مامانت زنده بود مطمئنم این ازدواج رو قبول نمی‌کرد. ولی من این ظلمو بهت کردم. من میدونم دخترم، من میدونم اون پسر لیاقتتو نداره، اما منم مجبورم. دایی جون من ازتون هیچ شکایتی ندارم. حرفمو باور کنید. من خیلی خوشحالم که دعاهای شما با منه، مگه نه؟ پس دیگه هیچی نمیخوام. ای کاش دختر منم مثل تو خانوم بودش. یه ذره به فکر پدرش بود آخه. چرا؟ یعنی من دخترتون نیستم؟ من از دخترتون بیشتر دوست داشتیم. شما تنها داییم نیستین، بلکه پدرم هم هستین. حالا اینجوری منو میفرستین سر کار؟ امروز روز اول کاریمه، برام دعا کنین. برو دخترم برو. ایشالله همه این مشکلاتت حل بشه. ایشالله موفق باشی عزیزم. برو دخترم برو. ای خدای بزرگ، مراقب حسنای من باش. همیشه موفق و سربلند باشه. الهی تو زندگیش غم نبینه هیچ وقت. سلام انی. چی شده دختر؟ بابا بی خیال دیگه، حقماتو وا کن. اون داره از اینجا میره. کی؟
اون دختره. ببخشید خانم تمنا. کجا میره؟ به ما چه که کجا میره؟ هر جا که دلش میخواد بره. هیچ جایی نمیره. این همش فیلمشه. من خودم با گوشای خودم شنیدم. اگه هم نخواد بره خودم میفرستمش بره. تو فقط نگاه کن ها. خانم جان، چه اتفاقی افتاده احسان؟ اون خانم تمنا که هست، آره، چه شده مگه؟ دزدیدنش خانم. که اینطور. خیلی خوب. علی آقا با ماشین رفتن دنبالش. مامان چه اتفاقی افتاده؟ صبر کن ببینم. خیلی خوب، تو فعلا میتونی بری. این علی هم دیگه. تو عبدالقادر، من باید برم، ولم کن. بذارم بری ها؟ تو رو بذارم بری؟ به سختی تونستم پیدات کنم. حالا باید تاوان بی‌آبرو کردن منو بدی. ولم کن. بابا تندتر برو. مامان چی فکر میکنی؟ یعنی کیه که تمنا رو دزدیده؟ تو چرا نگران میشی دخترم؟ ما همینو میخواستیم دیگه. چرا فکر میکنم که از قبل میدونستیم که دزدیده میشه؟ آره راست میگی تو. چی؟ شما اونو دزدیدی؟ خب تقریبا. یعنی چی؟ انی دخترم نیازی نیست همه چیزو با جزئیات بخوای بدونی عزیز دلم. مامان اگه علی بفهمه چی؟ چه جوری بخواد بفهمه؟ من همه چی رو کامل سنجیدم عزیزم. مامان من میترسم. نیازی نیست شما بترسی عزیزم. آروم باش لطفا. فقط دعا کن که علی دوباره نتونه به اون دختره برسه. من علی رو خیلی خوب میشناسم. اون دنبال این دختر است و باسونی هم بله میکنه. حالا میبینیم. الو جناب سرگرد، من علیم. جناب سرگرد، دختری دزدیده شده و منم دارم دنبالشون میرم. لطفا شما هم پیگیری کنید و اگر امکان داره به مامورای گشتنیتونم اطلاع بدین خیلی عالی میشه. ازتون ممنونم.
بری؟ ولم کن. بیا بریم رابیو. یا بینا. تمنا. تمنا. هیچی نمیشه، تحمل کن. هیچی نمیشه. با من حرف بزن. با من حرف بزن. من دارم یکی کمک کنه. نه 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 صدامو میشنوی؟ کمک. یکی کمک کنه. کمک. دختر من زندگی منه. اون تمام هستی من. لجبازی شما زندگی دخترتون رو نابود کرد. مگه تقصیر منه که اون عاشق شده؟ چرا فراموش میکنی که اون ازدواج کرده؟ من نمیخوام دخترم با کسی ازدواج کنه که تو قلبش یکی دیگه است. از دخترم دور باش. شما که ما رو دور کردی. آخه چرا با من این کارو کردی؟ پشت سر هم داره زنگ میزنه. بهش بگو شماره رئیس در دسترس نیست. صبح بخیر خانم. صبح بخیر. صبح بخیر خانم. صبح بخیر. ایشون کی هستن؟ ایشون منشی آقا علی هستن. آقا علی هنوز نیومدن؟ نیومده. اون که خیلی وقتی از خونه بیرون رفته بود. ولی هنوز ایشون نیومدن. علی به شما نگفته کی میاد؟ خانم شمارهشون خاموشه. اتفاقا خودم 2-3 بار زنگ زدم. راستش 2-3 تا جلسه مهمم داشتن ولی گوشیشون خاموشه. که اینطور. به هر حال تو به دفترم بیا، کارت دارم. آقا شفیق شما هم لطفاً بیاین. چشم خانم. میدونی ایشون ناهید خانومه، عمه آقا علی، درست عین مامانشون. و آقا علی خیلی احترامشو داره. اگه میخوای کارمند دائمی باشی باید ایشون رو راضی نگه داری. ایشون اگه راضی باشن پس کارت قطعیه. فهمیدی؟ راستی هیچ وقت نذار عصبانی بشن. ایشون خیلی زود عصبانی میشن. فهمیدی؟ حالا بریم. زود باش بیا. پاشو تو هنوز خوابی بیلو؟ پاشو ظهر شده. مامان بذار دارم یه خواب قشنگ میبینم. از عالم خوابت بیدار شو و به کار و بارت فکر کن. پاشو یالا. چی شده ماما؟ سر صبحی اومدی حرف از کار میزنی. اعصابمو خورد کردی. دیوونه من، واسه یه خبر خوش دارم. پاشو. آره. خبر خوش؟ چه خبر خوشی؟ با آبجی و شوهر خواهر حرف زدم. وای چی گفتن اونا؟ چی میخواستن بگن؟ اونا که حاضر نشستن. یعنی چی ماما؟ یعنی اینکه نامزدی رو ول کن. اونا واسه عقد حاضرن ولی من بهشون شک دارم. وای وای وای. ولی چرا اینجوری با هم حرف میزنی؟ خودت گفتی که آرزو دارم زودتر عروسی کنی، مگه نگفتی؟ پس چرا شک کردی؟ شک نمی کنم بیلو. اگه نامزد می شدید می فهمیدم دختره چجوریه.
پسرم نکنه این حسنا رو میخوان به ما بندازن. نه مامان، الکی خودتو نگران میکنی. ببین 2 تا اتفاق میافته. یکی این که پسرت عروسی میکنه و دوم این که به زودی مادر بزرگ میشی. پسر بی‌حیا. کجا این خجالت کشیدن داره؟ من خیلی خوشحالم مامان. قربونت برم پسر یه دونه من عزیزم. حالا چه تاریخی رو تعیین کنیم؟ هر وقتی که دلت خواست. اصلا یه کاری کن. یه تاریخ از همین ماه بذار. وا اینقدر زود؟ خوبه دیگه مامان. به بهونه اینکه عجله داریم نیاز به هزینه زیادم نیست. وای تو چقدر هوشیاری پسر عاقل من. باشه من با پدرت حتما حرف میزنم. نه چه نیازی به حرف زدن با باباست؟ خودت میدونی که هر چی تو بخوای همیشه همون میشه. میدونی دیگه مگه نه؟ آره. حالا پسرم تو غذا تو بخور آره دیگه. غذامو بده بخورم. چی پختی مامان؟ پسرم واسه دال پختم که خیلی دوستش داری. با دستای خودم بهت غذا بدم. آره بده. قربونه پسر خودم برم. بیلو داره عروسی میکنم. خیلی خوشحالی مگه نه؟ دالم الان تو دهنت مزه قیمه رو میده مگه نه؟ خانم اجازه هست؟ بله بیا. ممنونم. بله خانم. آقای شفیق، من گزارش کاری تموم این هفته رو از شما میخوام. تو این شرکت هیچ کاری به وقت انجام نمیشه. ولی خانم من که به آقا علی گزارش دادم. الان منظورت چی از این حرف؟ من گزارش رو نمیتونم ببینم؟ منظورم این نبود خانم. الان براتون میارم. بله لطفا. الو؟ بله خودمم. ناهید هستم. بفرمایید. چی؟ چی میگی؟ خانم چتون شد؟ آقا شفیق حال خانم خوب نیست. شما خوبی؟ چی شده خانم؟ حسنا چه اتفاقی افتاد؟ نمیدونم یکی زنگ زد بعد اینجوری شدن. خانم حالتون خوبه؟ میخواین دکتر رو صدا کنم؟ نه اون علی. آقا علی چی شده؟ علی من گلوله خورده. هیچی نمیشه. دکتر علی رو نجات بده لطفا. شما نگران نباشید. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. گلوله خورده. خانم لطفاً آب بنوشین. خانم نگران نباشین. آقا علی چیزش نمیشه. اگه علی من چیزش شده باشه. خانم صبور باشین ایشون خوب میشن. خانم هر چی زودتر بریم بیمارستان. نه من تحملشو ندارم که علی رو تو این وضع بخوام ببینم. میدونم خانم آقا رو خیلی دوست دارین، اما خانم اون الان تنهاست و به شما نیاز داره. شما باید اونجا برین. منم همراهتون میام. نه آقا شفیق شما اینجا باشین. امروز یه جلسه خیلی مهمی داریم. شما باید تو شرکت کنین. اما خانم من چطور تو این وضع تنهاتون بذارم؟
حسنا تو یه کاری بکن، تو با خانم برو. من؟ داری میبینی که خانم حالش خوب نیست. همین الانشم خیلی دیر شده. اگه از روز اول دیر برم خونه نمیدونم خالش همین چی کار میکنه. ای بابا تو حال خانم رو نمیبینی؟ چطور تنهایی برم؟ به چی فکر میکنی؟ هیچی. لطفاً برو کیفتو بردار و با خانم برو کیفتو بردار. آفرین. خانم شما صبور باشین و نگران نباشین، آقا خوب میشه. فقط دعا کنین. آخه این حسنا کجا مونده؟ چقدر دیر شد؟ چرا هنوز نیومده؟ من که از اول بهتون گفتم این دختر جوونه، نباید واسه کار کردن بره بیرون. زمونه الان خرابه. ببین خواهر شوهر، تهمت نمیزنم، قصد دخالتم ندارم، ولی تو این شهر 1000 تا دختر روز و شب میرن سر کار، واسه شون اصلا هیچ اتفاقی نمیافته، ولی این روز اول از خونه بیرون رفته و دیر کرده. نگران نباشید زن داداش، الانا میرسه. خدا کنه، من که دلم شور میزنه، نکنه اینم مثل مینا فرار کرده. یعنی چی خواهر؟ آخه این چه حرفیه که میزنی؟ آبجی دارم راستشو میگم دیگه. امروز حرف از عقل زدیم و الانم که گم شده و نیست. پسر بیچاره من نمیدونم کجا دنبال اون دختر میگرده. به نظرم که حسنا اومد، نه اینکه داداش ماجده. سلام علیکم. سلام، خسته نباشی. علیک سلام. چی شده آبجی؟ چرا اینقدر نگرانی؟ حسنا هم مثل مینا از خونه فرار کرد. زن داداش من نمیخوام راجع به حسنا این حرفا رو بشنوم. به این دختر اعتماد کامل دارم، حتما کاری براش پیش اومده. الان است که بیاد، شما هم نگران نباشید. این چه حرفیه شوهر خواهر؟ چطور نگران نباشم؟ عروس این خونه میخواد بشه، زن آینده ی بیلوی من. وقتی مردم ببینن تا دیر وقت بیرونه جوابشونو چی بدم؟ ای بابا بس کن دیگه شمیم. کجا اینقدر دیر شده؟ تازه سر شبه بابا. الان است که دیگه بیاد. راستی این آقا بیلو کجاست این وقت شب؟ بیلو که سرگردون این طرف و اون طرف دنبالش میگرده. از الان دختر این کارو میکنه، بعدن چی کار میکنه؟ خدایا حسنا کجایی؟ الان چی کار کنم؟ اگه همه نگران شده باشن چی؟ اشتباه کردم. موقع بیرون اومدن از شرکت باید زنگ میزدم. دایی جون چقدر نگران شده الان. به چی داری فکر میکنی حسنا؟ هیچی خانم. معذرت میخوام ازت، میدونم که دیرت شده. فقط دعا کن که حال علی خوب باشه. اگه نگرانه رفتم به خونه ای پس نگران نباش. من میگم که رانندم تو رو برسونه خونتون عزیزم. نه خانم، شما نگران نباشین. مطمئنم خدا کمک میکنه. علی آقا خوب میشن و دوباره سلامت برمیگردن شرکت. الینا من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه.
نمیدونم کجا رفته این حسنا. منو سرگردون کرده. اگه گیرم بیفته میدونم چی کار کنم. حسنا کجایی؟ کجایی؟ دارم دنبالت میگردم. مگه این که گیرم نیفتی؟ بله داداش. نامزدم حسنا اینجا کار میکنه. دفتر که بسته است. بسته است؟ آره، همه رفتن. پس حسنا کجاست؟ یعنی کجا رفته؟ همه رفتن؟ آره همه رفتن. تو؟ شما دوتا همدیگر رو میشناسین مگه؟ نه، من که ایشونو نمیشناسم. کی هست؟ به هر حال این منشی جدید علی هستش. علی حالش چطوره؟ حالش الان خوبه یا نه؟ دکتر میگفت که عمل خوب پیش رفته. الان دیگه خطری نیست. خدایا شکرت. این کیه دیگه؟ میخوام علی رو ببینم. کدوم اتاقه؟ الان ICU. دکتر گفت وقتی اتاق بردنش میتونیم ملاقاتش کنیم. رابعه به بیلو زنگ بزن ببین کجاست. نمیدونم کجا سرگردونه. باشه مامان. داداش گوشیشو جواب نمیده. خدای من خیره. من نمیدونم چه ساعت نحسی بود که این پیوند رو قبول کردم. بفرما. از روز اول نگرانی شروع شد. شمیم جان میشه یه ذره ساکت باشی؟ چرا ساکت باشم؟ تو هم نشستی و فقط بلدی به من گیر بدی. بیا، بیلوی من اومد. بیلو پسرم، حسنا کجاست؟ پیداش نکردم. چی؟ چی میگی؟ یعنی چی؟ مگه شرکت نرفتی؟ مامان شرکتم رفتم ولی همشون رفته بودن. بله، الو. حسنا تو اینجا؟ مامان بابا چطوره؟ همه خوبن. مینو تو چی کار کردی؟ تو اصلا فهمیدی که دایی جون و زندایی چه حالی دارن بعد رفتنت؟ هممون چه حالی داریم؟
آره حسنا میدونم، ولی تو اینجا چی کار میکنی؟ تو میدونی عبدالقادر دادگاه تشکیل داد. اونا هم همه اموال و خونه دایجون رو گرفتن و ما رو از اونجا بیرون کردن. بعد رفتنت نمیدونی ما به چه حال و روزی افتادیم. تو نمیدونی مینا. بله عبدالقادر، بگو میشنوم. چرا هر بار زنگ میزنی من اذیت میکنی؟ من میخوام هر چه زودتر ببینم. من نمیتونم الان بیام ببینمت. باید یه حرف خیلی مهمی بهت بزنم. من گفتم که نمیتونم ببینمت، یعنی نمیتونم. اون کاری که بهت دادم هم که نتونستی انجامش بدی. الان من بیمارستانم، فهمیدی؟ نمیتونم باهات صحبت کنم. دیگه زنگ نزن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. حسنا، ناهید خانم نباید بدونه که ما هم دیگر رو میشناسیم. چرا؟ چیزی نگو. چی داشتین میگفتین شما دوتا ها؟ چیزی نیست. وقتی همه رفتن پس حسنا کجاست؟ بیا، من از اول گفتم که از خونه فرار کرده ولی به من گوش نمیدین که. مامان این چه حرفیه که میزنی؟ تو خیلی احمق و دیوونه ای. حالا ببین حسنا اینجوری نیست زن داداش. چطور اینو میگین شوهر خواهر؟ دختر شما هم همین دسته گل آب داده دیگه. واسه شما که اتفاق جدیدی نیست. زن داداش تا دیگه بس کن. شما هم نگران نباش، انشاءالله حسنامون برمیگرده. ای خدای بزرگ، دخترم تو دردسر نباشه، کمکش کن. خانم اگه اجازه بدین من دیگه برم. آره خیلی دیرت شده. من میرسونمت دخترم. نه ممنون، خودم میرم. آقای دکتر، علی چطوره؟ خطر رفع شده ولی چون خون زیادی از دست داده باید خون تزریق کنیم. شما گروه خونی او منفی پیدا کنید، لازم داریم. خدای من به سختی تونستم خون قبلی رو پیدا کنم. حالا الان از کجا پیدا کنم؟ خانم اگه بخواین من میتونم خون بدم، چون گروه خونی منم او منفیه. واقعا میگی؟ از این بهتر چی میتونه باشه؟ یالا بریم. بیا با من بریم. بیا دکتر. خب بگو ببینم، کسی که امروز میخواست تو رو بدزده رو میشناسیش یا نه؟ نه، من اون از کجا بشناسم؟ باشه، ممکنه دشمن قدیمی داشته باشی؟ من با کسی دشمنی ندارم. باشه، خیلی خوب. خدا رو شکر کن که علی نجات پیدا کرد. اگه چیزیش میشد پس من تو رو اون موقع نمیبخشیدم، فهمیدی؟ به جای سرزنش کردن من اگه واسه سلامتی علی دعا کنی.
میشه لطفا منو ببرید خونه؟ خانوادم نگران شدن. حتما، چرا که نه. به راننده میگم تو رو برسونه. من میرسونمش خونه. تو میخوای برسونیش؟ آره، چرا که نه. ایشون به همون خیلی لطف کردن. حداقل میتونم برسونمش. خیلی خوب باشه. اگه تو اینطوری میخوای من اعتراضی ندارم. بریم. خداحافظ. خیلی ممنون عزیزم. یه چیزی هست که تمنا این دختره رو خونه خودش میبره. حتی به این فکر نکرد که علی به هوش بیاد و بخواد اینجا نباشه. یه کاسه ای زیر نیم کاسه هست. باید اینو بفهمم. بابا یه بار در رو باز کن. خدا، تو رو به جون من قسم یه بار حرفمو گوش کن. شوهر خواهر قهر رو بذارین کنار. جوونه، یه بار حرفشو گوش بده. مامان. عبدالمجید، دخترمون اون بیرون وایساده. اینقدر ظلم نکن. بذار یه بار بیاد تو. فقط یه بار ببینمش. بذار ببینمش. گوش کن، اون دخترمون نیست. اون روزی که فرار کرد و یادت میاد، من دیگه دختری به اسم مینا ندارم. اون برام مرد. بابا تو رو خدا حرفمو گوش بده. بابا این در خونه هر کی میخواد باز کنه، اما اگه کسی در رو باز کرد جنازه منو از این خونه میبرید بیرون. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.